سلام به روی ماهتون. من اومدم داستان زندگی من. جاجان 짜잔 چیه سامه بله تو اومدی؟ آره پشت سرم غیبت میکنی؟ نه داشتم داستان زندگیمون رو واسه بچه ها تعریف میکردم. آفرین بالاخره حالا که خیلی اومدی. منتظر بودی. آره 2 سال طول کشید ولی حالا که اومدی با هم تعریف کنیم باشه؟ چشم. خب داستان تا اونجا براتون تعریف کردم. من و سامین حالا عاشق هم دیگه شده بودیم، ولی خب اومد سامین خواستگاری توی چین، ولی پدر مادرم مخالفت کردن و من دیگه رفتم ایران. سامین از چین خودش تنهایی بلیط خریده بود، اومده بود ایران که چیکار کنه؟ اشتباه کردم. اشتباه کنه. چرا رفت؟ اشتباه کنه. اومده بود دوباره خواستگاری کنه بچه‌ها. خلاصه وقتی پدر مادرم دیدن سامی به خاطر من این همه راه از چین کوبیده اومده ایران، خدای دیگه خیلی معذب شدن، نمیتونستم بگن نه دیگه، خدای خیلی بد بود دیگه. گفتم باشه ما راضیم ازدواج کنیم. کنچن نه خیلی سخت بود. فکر کن تنها هیچی نمیدونستم. آره. هیچی نمیدونستم برای عشق. چینجا آره رفتم. چرا خندیدی؟ تو کره راجع به ایران یکم میترسن، فکر میکنن جنگه مثلا، چون اسم ایران، عراق، سوریه اینا میدونی خیلی نزدیک همش تو اخبار چیزای بد راجع به این جنگ و این چیزا میشنون، راجع به خاورمیانه. برای همین بک‌گراند خوبی هم نداره. یعنی سامین فکر کنم وقتی اومد خیلی میترسید. نه ترسیده بودی؟ آره هیچی بلد نبودم. آره هم زبونشو بلد نیست، جای جدیده، بعد فکر میکنه جنگ ناامنه. آره اینا زبون فارسی ببین شبیه کرمه ببین. شبیه کرم نیست. آره توی اینترنت هیچ اطلاعات نداره. آره راست. آره الان نسبت اون موقع بهتره. آره اما اون موقع هیچ نداشت. راست میگه. بعد چی دیگه اومد ایران و پدر من گفتش که من موافقم با شما که با دختر من ازدواج کنیم، ولی من 3 تا شرط دارم. 1 اولی که شما باید با اسلام آشنا بشی، چون ما مسلمونیم، شما اصلا مسیحی، شما اصلا نمیدونی داستان ما چیه، ما چیکار میکنیم، بهتره که بری با اسلام آشنا بشی. 2 گفت باید 10,000 تا سکه طلا به دختر من بدی. اونا یه دونه چند بود؟ نمیدونم چنده. $400 مثلا. $400 دونه ای. آره یه سکه‌اش چند تا میخواست؟ 10,000 تا. 10,000 تا. اوه الان چنده؟ میشه یه خونه خوب خرید باش. اون موقع من تو رو خیلی دوست داشتم دیگه. الان چی؟ مهم نبود. الان چی؟ الان هم همون جوریه. چیزا؟ آره اون موقع خیلی دوست داشتم، اونجوری فکر نکردم اینا چقدر گرونه. متوجه شدی؟ داغ بودی دیگه. آره خیلی داغ. اما اشتباه کردم. نمیدونستم اینقدر گرون بود. دختر خیلی گرونیه. آره. 한국에도 그 결혼 전에 그런 예물 같은 거예요. 지금은 많이 그렇진 않지만 이제 남자가 집을 해온다는 동, 여자가 가구로 집안을 채우잖아요. 그런 개념이에요. 여기서는 그 예물을 금동전이라고 하거든요. 그거를 신부한테 주는 거죠. 그리고 한국에도 이렇게 있어요. 맞아요? 맞아요. 한국에도 비슷해요. 진짜? 근데 그거를 이제 이렇게 비싸요도 있어? 아니면 비싸지. 당연히 이제 한국 여자는 얼마나요? 그러니까 얼마나요? 한국 여자랑 결혼 안 해봐서 저도 정확하게 잘 몰라요. 아무튼 이제 한국에서 신랑 쪽, 신부 쪽에서 이제 서로 오가듯이 여기서도 이제 오가는데 여기서는 여자가 안 주고 남자가 여자한테 주는 거죠. 예, 그런 상당한 금액을 여자한테 주고 끝납니다. 예. 그리고 سومین که حداقل 2 سال ایران زندگی کنی، چون که سامی اصلا با ایران آشنا نبود و پدر من شاید نگران بود که مثلا بعد از ازدواج مثلا دخترش رو از دست بده یا مثلا دیگه بچه‌شو نبینه. میدونی
بابا خیلی زرنگه بود. چرا؟ میگه دوستا فکر کن این 2 سال زندگی کنه دیگه اونجا میمونه. راست میگه. آره. به خیلی شرط خوبی بود، خیلی زرنگ. خیلی آره. زرنگ بود. چون که خیلی آفرین، خیلی باهوش بود. چون که میدونست بعد از 2 سال تو دیگه فارسی یاد گرفتی، دیگه شروع کردی کار کردن، دیگه سخت ایران رو ترک میکنی دیگه. و بازم خیلی خوب. و خدایی هم خیلی پدرم من واقعا سنگ تموم گذاشت واسه سامی، خیلی کمک کرد و سامی میگم که خب همه شرطاشو انجام داد. آره اما توی ایران فایده نداشت اینا، چون ایران شرایطش خیلی با کشور دیگه فرق داره. اینا من تحمل کردم. آره من 2 سال زندگی کردم، زبان یاد گرفتم، فرهنگ یاد گرفتم، بمونیم اما ببین بالاخره رفتم. نه برمیگردیم. نه به نظر من ببین سامی، همه جا شرایط مختلف، شرایط بد و خوب وجود داره. خب این ماییم که باید یاد بگیریم از اون شرایط خوب، اون چیزای خوب استفاده کنیم، پیشرفت بکنیم. درسته؟ تو هم 2 سال بمونی باشه. تو کره هم شرایط بد 2 سال بمونی دیگه، بمونی بعد بری. ولی همه جا واقعا شرایط خوب و بد داره. مثلا کره به نظرم بدیش اینه که خیلی گرونه، بعد همش آپارتمان جمعیت زیاده. خب اینا هم بدیهای کره است. ایران هم بدیهش اینه که مثلا اقتصادش مدام تورم داره، همه چی گرون میشه، دلار گرون میشه، اقتصادش ثبات نداره. موافقی؟ اگه موافقی کامنت کنیم. فرق چیه شرایط کشور ایران؟ من اونجا عمران زندگی میکنم، هم پاسپورت ایران نمیده. آره اینم بده. من هم عمران خارجی اینا زندگی میکنم. آره تا آخر عمرش. اما تو اینجا زندگی میکنی دیگه، میمونی، پاسپورت کره میگیری دیگه، کره میشه دیگه. واقعا فرق داره. بریم بقیه داستان. تا کجا گفتم؟ آره سامی میگم 3 تا شرط رو قبول کرد و بعد گفتیم اوکی حالا بریم ازدواجمون رو ثبت کنیم. خانومی که شما باشی، ما رفتیم این اداره اون اداره دیدیم بابا هیچ جای ازدواجمون رو ثبت نمی‌کنن. هی میگن که باید برین تو نوبت، ویتینگ لیست داریم، باید ثبت کنین، شاید 2 سال طول بکشه ازدواجتون ثبت کنین. گفتیم وای ازدواج ساده می‌خوایم بکنیم بعد 2 سال طول بکشه. اگرم عجله داریم پاشیم بریم کره، مثلا کشور همسرت، اونجا تو سفارت ایران اونجا سریع ازدواج رو ثبت می‌کنیم. بریم اونجا. مهم این که این بود ایران نمیخواد دکتر ایرانی با خارجی ازدواج کنه. اگه آقای ایرانی یه دکتر خارجی گرفته، همون روز ثبت‌نامه میشه دیگه، پاسپورت هم میده. اما برعکس میشه اصلا نمیده اینا را. این چون مهمه. دختر ایرانی خیلی خوبه. نه مجایا آره دختر ایرانی خیلی دیگه. خلاصه ما گفتیم که چیکار کنیم، ما نمیتونیم 2 سال صبر کنیم که ازدواجمون رو ثبت کنم. بابا دیگه تا موقع بچه‌م اومده دیگه زشته. بعد گفتیم پاشیم بلیط بگیریم بریم کره. خلاصه خانومی که شما بشه این وسط مجبور شدیم بلیط بگیریم پاشیم بریم کره، ازدواجمون رو ثبت کنیم تو سفارت و بعد تو دولت کره و جفتش ازدواجمون رو ثبت کردیم. ببین رفتیم کره. آره ما هم بردیم پاسپورت تو. آره. دیگه آیدی کارت من بردی دیگه، هم دیگه تموم شد. سریع همون روز برای ما ازدواجمون رو ثبت کردن. آره. چه کشور ایران؟ کشور خوب. چه کشور واقعا برای خارجی واقعا سخته. خلاصه ما بعد از ازدواج تصمیم گرفتیم که توی ایران زندگی بکنیم. توی ایران خب سامی میخواست کار بکنه. سامی یه پزشک دیگه. خب بعد اول میرفتیم وزارت بهداشت، جوازای کارش رو میگرفتیم و اینا. و چون سامی به عنوان اولین پزشک خارجی میخواست توی ایران کار بکنه، خب ببین تا الان پزشک خارجی نداشتیم توی ایران. خیلی سیستم ایران خیلی خارجی ها رو قبول نمیکنه، پزشک خارجی. اگه دقت کرده باشیم مثلا پزشک خارجی نداریم تو ایران، مخصوصا بعد از انقلاب. حالا قبل از انقلاب پزشک هندی و اینا داشتیم، ولی بعد از انقلاب کلا سیستم طوری شد
که حمایت کنن از پزشکای ایرانی. نه جدی، از دولت سعی کرد که از مردم ایران حمایت کنه، از پزشکای ایرانی حمایت کنه و اینو قویش بکنه. برای همین خیلی اجازه ورود پزشکای خارجی رو ندادن. برای همین وقتی ما رفتیم ایران واقعا خیلی موانع داشتیم. یعنی تو وزارت بهداشت بهتون بگم، اگر بگم واقعا ما 1 سال این پله ها رو بالا پایین کردیم، رفتیم اومدیم، آزمون گرفتن از سامی، آزمون شفاهی، آزمون کتبی، 1000 تا مدرک از ما خواستن. 1 سال تموم ما رو اذیت کردن تا بالاخره به ما اجازه دادن و اینکه خیلی سخت گذشت. آره خیلی زحمت کشیدیم. خیلی با برای باز کردن مطب خیلی زحمت کشیدیم، برای ثبت شرکت هم باز خیلی زحمت کشیدیم، چون که با سامی خارجی بود. ثبت کردن شرکت هم باز توی ایران کار راحتی نیست برای خارجی‌ها. به خاطر خارجی، به خاطر خارجی. همین من دیگه نمیرم. من یه اتفاق افتاد. چی؟ یادته گواهی نامه راننده میخواستم. آره. دیگه اونو میگه مثلا پاسپورت میاره، یه عکس بیاری، یه مدرک بیاری. همه رو آوردم دیگه. سیستم منو قبول نکرده. عکس منو قبول نکرده. ببین این عکس رو اسکن کرده دیگه. آره. میگه قیافت منو، صورت منو اسکن نمیکنه. آره. میگه اون کارمند خیلی بیادب بود. میگه چشمتون کوچیکه، این سیستم قبول نمیکنه. رفتی چیکار کردی؟ فتوشاپ کردی؟ چشما درست کردم دیگه، نشون دادم دیگه خوب شد. بکن مثلا سیستم مالیاتی چجوریه؟ مثلا ما میرفتیم مالیات بدیم، بعد نمیومدن بپرسن که آقا شما چقدر درآمد داشتین، مثلا بیاین اینقدر شما مالیات بدین. نه، میگفتن که شما کره‌ای هستین، میانگین درآمد تو کره اینقدر، پس مثلا $5000 باید مالیات بدیم. بعد گفتیم ما داریم تو ایران کار میکنیم، ما شرکتمون اینجاست، مطب اینجاست، درآمد اینجا، حساب بانکی ها رو چک کن میفهمی. نه شما کره‌ای هستی، سیستم ما قبول نمیکنه. سیستم ما بعد میگه بعد شما به نرخ دولت کره مالیات بدید. یا اصلا یه چیزای عجیب غریب ما تو ایران دیدیم و واقعا پدرمون در اومد، دهنمون سرویس شد. خب بعدش چی شد؟ یه اتفاق خوبی افتاد، بهترین اتفاق زندگیمون. چی؟ آها ایدن به دنیا اومد. 2 سال بعد از ازدواجمون ایدن به دنیا اومد. بعد که خیلی خوشحال بودیم و اینا، من خیلی پسر دوست داشتم. بعد واقعا هی دو میگم خدا یه پسر به من بده، مگه نه؟ آره. تو چی گفتی؟ من خواستم دختر، اما پسر هم خوبه. جدی دختر دوست داری؟ آره، یه دونه دختر میخواست، یه دونه پسر میخواست، اما 2 تا پسر دارم دیگه. پدر در میاره. سامی اولش گفتش که چون بچه اوله واقعا فرق نداره دختر باشه یا پسر، ولی من گفتم نه من پسر میخوام، اصلا 100 تا باشه من 100 تا پسر میخوام. من اینجوری گفتم، یادته؟ به خاطر همین الان 2 تا پسر داری دیگه. بازم چرا دوست دارم، بازم به نظر پسر بازم یه پسر دیگه. نه تموم شدی. گود بیپ. نمیدونم چرا بعضا بزرگ کردن پسر راحت‌تره، پسر باحال‌تره، پسر خوب‌تره، مگه نه؟ آره راحت. نمیدونم، دختر نداشتم، نمیدونم چه جوریه، ولی پسر اوکی ام. خلاصه خدا به ما ایدن رو داد. وقتی ایدن 3 ماهش بود بچه کرونا شروع شد. وای بهتون افتضاح بود توی ایران. خب توی ایران به نظرم بدتر از خارج بود، چون که ما تقریبا تا 2 سال واکسن نداشتیم. دولت ایران میگفتش که حق نداریم واکسن وارد کنیم، ما میخوایم خودمون واکسن تولید بکنیم. بعد همه دنیا داشتن واکسن میزدن، هنوز ایرانی‌ها داشتن تلفات میدادن نمیتونستن واکسن بزنن. یادته؟ آره. بعد ما اون موقع فکر کردیم مثلا پاشیم بریم کشور دیگه واکسن بزنیم برگردیم اینا، ولی خب بیکار نکردیم. چرا نکردیم؟ گارانتی میشه. قرنطینه داشت، آره دردسر داشت و اینا، گفتیم بی خیال. ولی خدا رو شکر کرونا نگرفتیم دیگه. خلاصه داستان تا اونجا پیش رفت که یه اتفاق خوب دیگه ای تو زندگی ما افتاد بچه‌ها. چه اتفاقه؟ یه اتفاق فوق‌العاده خوب. زن دوم گرفتم. قسمت بعدی بهتون میگم چی شد. جاجان. تا قسمت بعدی، خدا نگهدار.